محبین امام حسین، شمایی که در اولین همایش عظیم یاوران حسینی حضور به هم رسوندید، از شهرها و کشورهای مختلف اروپایی الان در فرانکفورت آلمان هستید، واقعا عرض میکنم، با تمام وجودم عرض میکنم، زبان من قاصره، اما یقین دارم حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام بی پاسخ نمیگذارن. شمایی که کیلومترها راه طی کردید، خودتون رو به فرانکفورت رسوندید، این معروف در عالم، همه محبین امام حسین علیه السلام میدونن امام حسین مدیون کسی نمیمونه. به عشق امام حسین شما اومدی در این همایش حضور به هم رسوندی، یقین دارم که امام حسین بی جواب نمیگذاره. شمایی که اومدین، خواهرانی که به من اطلاع دادن طلا و جواهرات خودشون رو آوردن در این گرد همایی تقدیم شبکه امام حسین علیه السلام بکنن، قبل از این که به ما بگن ارباب میدونه، امام حسین میدونه، و خوش به سعادت شما که تونستید از خودگذشتگی بکنید. شما خواهران محترمی که الان حضور دارید در این گرد همایی در فرانکفورت، در سالن هستید و طلا و جواهرات خودتون رو آوردید، یا برادران محترمی که ثبت اشتراک میکنن الان، یا تمام شما کسانی که شدید سفیر افتخاری شبکه امام حسین علیه السلام در کشورهای اروپایی، اگر شما مشترک هستید، اگر تا الان فعالیت کردید، از این به بعد شما هم بشید سفیر افتخاری شبکه امام حسین علیه السلام. هر جایی که زندگی میکنید، در هر کشوری، در هر شهری که هستید، نگید من جای دور افتاده آلمان هستم، نه، هیچ تفاوتی نداره، هر جا که هستید همین الان سفیران شبکه امام حسین علیه السلام، جناب آقای قلعه نوعی، جناب آقای جوادی، سرکار خانم عسکرزاده حضور دارن در این مجلس. همین الان برید و اسم خودتون رو اعلام کنید، بگید منم میخوام سفیر افتخاری شبکه اربابم حسین بشم، منم میخوام فعالیت کنم، منم میخوام تلاش کنم که شبکه امام حسین علیه السلام قطع نشه و افراد بیشتری استفاده کنن از برنامه های این شبکه. درود خدا بر شما محبین امام حسین علیه السلام. در تمامی فعالیت هامون در شبکه امام حسین علیه السلام، شما مشترکین ماهانه شبکه سهیم هستید، نه فقط در فعالیت هایی که در کربلا انجام میشه، تمام کسانی که تا الان به واسطه شبکه امام حسین علیه السلام شیعه شدند، شبکه امام حسین یک به زبان فارسی، شبکه امام حسین دو به زبان عربی، شبکه امام حسین سه به زبان انگلیسی، شبکه امام حسین چهار به زبان اردو، و شبکه جهانی از زهرا سلام الله علیها به زبان ترکی فعالیت میکنند برای اینکه فرهنگ اهل بیت علیهم السلام رو به دنیا اعلام کنند، و افراد زیادی تا به الان شیعه شدن. یقین بدونید که شما در تمامی اینها در ثواب شریک هستید. من واقعا شرمنده میشم وقتی که میبینم تصویر شما محبین امام حسین علیه السلام در فرانکفورت رو، که بسیاری از عزیزان الان دقایق بسیاریه که به احترام حرم مطهر امام حسین علیه السلام به روی پا ایستادن. من شرمنده میشم بخوام بیشتر صحبت کنم، از کارگردان محترم در اتاق فرمان خواهش میکنم اگر امکان داره تصویر حرم مطهر رو نشون بدن. دوستان امام حسین، محبین امام حسین که در این همایش هستن، در این گرد همایی هستن، خودشون به صورت زنده و مستقیم زیارت کنند. Thank you.
الله علیک یا مولای یا ابا الفضل العباس یا ابن امیر المؤمنین. آجان به نیابت همه اینا که دارن از راه دور گنبد و بارگاه شما رو میبینن، من محضر شما میخونم، شما هم عنایت کنید باب العوائج. هر کی با هر نیت و حاجتی شرکت کرده تو این جلسه، همین از ساء حاجت روا بفرمایید. همه دلها کربلایی الحمدلله. یا کشف الکرب عن وجه الحسین، اکشف کروبنا بحق أخيك الحسين، دامن الغم و عطر گل یاس من الغم و عطر گل یاس یکیست، قمر هاشمیان در همه ناس یکیست، سر کردم عدد ابجدم دیدم به حساب، نام زیبای ابا صالح و عباس یکیست. های زن و مردی که جمع شدین، رحمایشی که به نام نامی مقام بقیت اللهی عجل الله تعالی فرجم تشکیل دادید، این حرف مال شما باشه. گفت در عالم مکاشفه و رؤیام رسیدم محضر امام زمان، دیدم حضرت یه سری ورق کاغذ مقابلشون هست، باز میکنن، میخوانن، کنار میگذارن، اما یه سری از این برقه ها رو، از این حوائج رو میبوسن، به چشم میگذارن، روزانوی مبارکشون قرار میدن. جلو رفتم گفتم آقا اینا چیست؟ فرمود اینا حوائجیست که شیعان ما رفتن در امامزادگان دنیا توسل پیدا کردن، او امامزاده حاجت محب و شیعه ما رو به ما حواله داده است، چون امور عالم اکنون در دست ماست. حوائج میاد پیش من، من امضا میکنم. گفتم آقا این نامه هایی که میبوسید و به چشم میگذارید که نه با بقیه نامه ها فرق داره. فرموداری این نامه ها حوائجیست که مردم پیش عمو جانم عباس بردن، حرف قمر بنی هاشم بین همه امامزادگان مقدم است، این است که قمر بنی هاشم هم پای حسین نقش به دلها دارد. خوش به حال شما که از باب عباس توسل به بقیت الله پیدا کردید، فقط یه رباعی یا علی مدد. آقا جان یا ابوالفضل نیست صاحب همتی در نشأتین، هم قدم عباس را بعد از حسین، در وفاداری آن
شاه علاست جمله را یک دست بود، او را دو دست مقامش خیلی متعالی است. از این جمله ابی عبدالله بفهمان چه که قرار است بفهمیم. فرمود ارکب به نفسی انت یا اخی، عباسم برادر فدای تو شود، سوار بر مرکب شم، جان عالم به فدای تو، قمر بنی هاشم، گل پسر ام البنین. آقا جان حوایج مردم زیاد است، اما حاجت مشترک بین همه شیعان و محبین این است. الان و از صاحب شما واسطه شید، فرج بقیت الله رو خدا جلو بیندازد. هر کی آرزوی کربلا دارد به همین زودیا قسمت شود بین الحرمین ابی عبدالله بن نبی و آله مع الصلوات. دلم هوای تو دارد، سرم هوای زری، خدا کند که بمیرم شبی به پای زری. خوشا به سعادت شما که از اینجا دلها را روانه حرم با صفای آقا ابی عبدالله الحسین علیه السلام و ابوالفضل العباس علیه السلام کردید و از همینجا عرض ادب کردید. انشاءالله که روبروی قبر شش گوشه آقا ابی عبدالله الحسین علیه السلام قرار بگیریم و عرض ادب کنیم. واقعا شبکه جهانی امام حسین علیه السلام یک نعمتی شده برای ما و شما. انشاءالله که ما و شما هم قطره‌ای باشیم در این دریا و سهمی بگیریم با مشترک شدن، کمک و یاری کنیم در این شبکه جهانی امام حسین علیه السلام و با پر کردن فرمهای منم مشترکم انشاءالله که قطره‌ای باشیم و یک کمکی کرده باشیم تا شبکه امام حسین علیه السلام هم تا بتونه برنامه هایی را که این چنین برای ما و شما پخش میکنه بهتر ارائه کنه. و در این لحظه از برنامه همینجور که شما میبینید برنامه اسامی شما عزیزانی الحمدلله رب العالمین. بیننده های محترم شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، دیدید تصاویر اولین همایش عظیم
بیننده های شبکه جهانی امام حسین علیه السلام در اروپا که از کشورهای مختلف اروپایی و شهرهای مختلف خودشون رو به فرانکفورت رسوندن و همچنان این برنامه ادامه داره، باز هم در خدمت شما هستیم و باز هم به فرانکفورت خواهیم رفت و از حال و هوای این همایش خدمت شما تصاویر خواهیم داد و دیدید عشق به امام حسین علیه السلام که تمامی شما بیننده های محترم این گونه هستید، شما بیننده هایی که بارها و بارها به روابط عمومی شبکه امام حسین علیه السلام پیام دادید یا تماس گرفتید که ما تا وضو نگیریم مقابل شبکه امام حسین نمیایم بشینیم، تماس میخواییم بگیریم صدامون در کربلا پخش بشه میریم وضو میگیریم، و دیدید که محبین امام حسین علیه السلام در این همایش به روی پا ایستادن وقتی که حرم مطهر امام حسین علیه السلام و حضرت ابوالفضل العباس علیه السلام در این همایش به صورت زنده و مستقیم تصاویرش پخش میشد. این چیزی نیست جز عشق پاک به امام حسین علیه السلام، این عشق خالصانه به سید الشهدا علیه السلام که در وجود تک تک شما بیننده های محترم شبکه امام حسین علیه السلام وجود داره. الحمدلله. من خدمت شما عرض کنم و خدمت بینندگان محترم شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، تو فاصله ای که پخش میشد لحظات مجلس با شکوه فرانکفورت آلمان و این حال و هوای دل عاشقان آقای امام حسین، خیلی از عزیزان هم پیامک دادن هم تماس گرفتن، امکان وصل کردن تلفنشون نبود، اسامی چند نفرشون رو نوشتن، البته باز هم برگه هست برای اینکه من زودتر برسونم خودم رو، آوردم یک برگه رو که من با اجازتون هم میخونم و بعدش هم شروع کنم بنوشتن. سرکار خانم فاطمه قوهستانی، آقای محمود امیری، آقای جمیل داغری، خانم طاهره و زهرا حسینی، آقای جمشید حیدرپور، محمد مهرابی، عباس مهرابی، محمد رضا شفیعی که ایشون بیمار هستن و اعلام کردن قطع نخایی، مادرش نیت نذر کرده که خدا انشاءالله به حق آقا سید الشهدا آقا ابوالفضل العباس به همه بیماران خاصه این عزیز سلامت و عافیت بده. سرکار خانم زهرا نیکرو، آقای حجت مظاهری، آقای پژمان و خانم سمیرا و آقای ایمان کیانی، خانم نجمه عبدی، عبدالله عبدی، باجان کریمی، آقای ابراهیم عبدی، خانم فاطمه حسنی، من عذر میخوام بعضی از آقا و خانم ها رو از قلم میندازم، خانم عزیزه نبیزاده، خانم ساجده محمدی، آقای سبحان محمدی، آقای محرم قاسم خانی، خانم زهرا قلی‌پور، آقای قربان قلیانی، خانم صدیقه مرادی، آقای بهروز میلاد ابوالفضل و خانم مژده سحر و سپیده آبتینیا و خانم مرحومه گلنساء کمایی. این اسامی که من الان خدمت شما عزیزان خوندم الان سریعا روی پرچم می نویسم تا بقیه اسامی رو هم بدن و ما بنویسیم. در خدمت شما هستیم جناب بهنام. خواهش میکنم، بزرگوارید. بله بیننده های محترم، همچنان در خدمت شما هستیم با برنامه منم مشترکم، همزمان که اسامی شما در کربلا روی پرچم توسط جناب آقای میرخلف‌زاده نوشته میشه، همچنان و همزمان در اولین همایش عظیم بیننده های شبکه امام حسین در اروپا که در فرانکفورت آلمان هست، پرچم مطهر حرم امام حسین علیه السلام ارسال شده. در این همایش اسامی محبین امام حسین و مشترکین در اون همایش هم داره نوشته میشه و شما هم میتونید الان با همین شماره هایی که زیرنویس شده تماس بگیرید یا پیام بدید به واتساپ و تلگرامش و اعلام کنید منم مشترکم، اشتراک ماهانه خودتون رو ثبت کنید و همچنین تلاش کنید فعالیت کنید که شما هم سفیر افتخاری شبکه امام حسین علیه السلام باشید در هر جای این کره خاکی که هستید، در هر کشور و شهری که هستید و
هیچ دغدغه‌ای نداشته باشید از اینکه مبالغ چگونه ارسال بشه به شبکه امام حسین. شماره تماس سفرای شبکه امام حسین زیرنویس میشه، میتونید ببینید، به شماره‌های روابط عمومی میتونید تماس بگیرید. راه‌های مختلفی که از کشورهای مختلف میشه نزورات و هدایا و سهم اشتراک ماهانه خودتون رو به شبکه برسونید، خدمت شما اطلاع رسانی خواهد شد. خدمت بیننده های محترم شبکه امام حسین علیه السلام عرض کنم که امروز اولین گرد همایی عظیم بیننده های شبکه امام حسین در اروپا در حال برگزاری هست در فرانکفورت آلمان، و دومین گرد همایی و همایش عظیم بیننده های شبکه امام حسین علیه السلام در تاریخ 2/5/2019 در هامبورگ آلمان برگزار خواهد شد، و همچنین اطلاع رسانی میشه خدمت شما به زودی گرد همایی های بیشتر و بعدی که در کشورهای مختلف اروپایی، آمریکایی، در تمام دنیا انشاءالله به زودی این گرد همایی عظیم برگزار خواهد شد و پخش زنده خواهیم داشت از تمامی این گرد همایی هایی که در کشورهای مختلف انجام خواهد شد. انشاءالله که شما هم در هر کشوری، در هر شهری که هستید، به زودی چنین تجمع عظیمی در شهر و کشور شما هم برگزار خواهد شد، و کسانی که میتونن فعالیتی در این زمینه داشته باشن میتونن با دوستان ما در روابط عمومی هماهنگ بشن که انشاءالله از این دست گرد همایی ها داشته باشیم در کشور اونها و در شهرهای مختلف. این فقط گوشه ای از همت دوستان من در روابط عمومی شبکه امام حسین علیه السلام هست و سفیران شبکه امام حسین علیه السلام، سفیرانی که اسامی و شماره تماس هاشون در شبکه امام حسین زیرنویس میشه، و تمامی شما بیننده های محترم شبکه امام حسین علیه السلام میتونید سفیر افتخاری شبکه امام حسین باشید هر جا که هستید. شمایی که الان در ایران بیننده شبکه امام حسینید، شمایی که در تاجیکستان، در افغانستان، در کشورهای اسلامی، غیر اسلامی، هر جا که هستید، کشورهای اروپایی، آمریکایی، کانادا، هر جا که هستید شما میتونید سفیر افتخاری شبکه امام حسین علیه السلام باشید. فرکانس های شبکه امام حسین رو معرفی کنید به دوستانتون، در گروه های واتساپی و تلگرامی که دارید معرفی کنید، شماره تماس های روابط عمومی رو ارسال کنید و معرفی کنید، و سعی کنید که افراد بیشتری رو مشترک شبکه امام حسین علیه السلام بکنید، و بگید به کسانی که صحبت می کنید اگر کربلا مشرف نشدن، قبل از این که مشرف بشن کربلا، ما میخوایم صداشون در کربلا پخش بشه. انشاءالله میخوایم همت کنیم محبی از محبین امام حسین علیه السلام باقی نمونه در این دنیا که صداش در کربلا پخش نشده باشه، و بعد از اون هم انشاءالله تمامی شما مشرف بشید کربلا در زیارتهای مختلف سید الشهدا علیه السلام، مخصوصا در زیارت میلیونی اربعین. انشاءالله در سالهای آینده شاهد زیارتهای میلیونی 400 میلیون نفر، 300 میلیون نفر و مرجعیت شیعه حضرت آیت الله العظما سید صادق حسینی شیرازی دادند که به زودی خواهید دید زیارت اربعین حسینی 200 میلیون نفر خواهند رفت، 300 میلیون، 400 میلیون نفر خواهند رفت، و هر کسی که در این زمینه تلاشی بکنه خوش به سعادتش. و شما بیننده محترم هم میتونید جزو افرادی باشید که سهیم باشید در زیارت میلیون ها نفر. شما میتونید در تمامی برنامه‌های شبکه امام حسین علیه السلام سهیم باشید. این شبکه‌ای که اولین رسانه‌ای بود که پس از سقوط صدام و باز شدن راه کربلا، زیارت اربعین حسینی رو پخش زنده رفت. اولین رسانه شبکه امام حسین علیه السلام بود، و این افتخار رو داریم که همچنان هر ساله زیارت میلیونی اربعین حسینی رو
ساعتها پخش زنده داشته باشیم از مسیرهای مختلف، از مسیر نجف، از مسیر بصره که 15 روز زائران در راه هستند، از سایر مسیرها دیدید تا به حال در ایام اربعین 10-15 روز از مسیرهای مختلف پخش زنده داره شبکه امام حسین، و کسانی که نتونستن خودشون رو به کربلا برسونن از طریق شبکه امام حسین علیه السلام در جریان حال و هوای کربلا قرار خواهند گرفت و زیارت میکنن. اینو میخوام بگم که در تمامی این فعالیت‌ها شما مشترکین سهیم هستید. خب تماس وصل میکنید به استودیو. سلام میکنم به آقای غلام حیدر از آلمان. آقای غلام حیدر اگر صدای من رو دارید سلام میکنم به شما. خب به من اعلام کنید که تماسشون وصل شده یا نه من صدای ایشون رو ندارم. سلام ما رو میشنوید؟ سلام علیکم. بله صدای شما پخش میشه. آقای غلام حیدر خواهش میکنم که تلویزیونتون رو صداش رو ببندید، صدای من رو فقط از گوشی موبایلتون بشنوید. حاج آقا حاجت داشتم، میخواستم دعا کنیم دیگه. میخواستم انشاءالله که حاجت روا بشید. آقای غلام حیدر صدای شما الان در کربلا داره پخش میشه، خودتون هم میتونید زیارت کنید امام حسین علیه السلام رو. تشکر. میتونم همین حالا زیارت کنم؟ آره بفرمایید زیارت امام حسین علیه السلام. باش. السلام عليك يا أبو عبد الله الحسين، السلام عليك يا أبو بالقوائج، السلام على الحسين وعلى آل ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. زیارتتون قبول باشه آقای غلام حیدر. شکر زنده باشه. شما کدام شهر آلمان هستید؟ من در شهر ایرفورت آلمان زندگی میکنم. خب دیدید تصاویر زنده از فرانکفورت رو؟ بله اولین همایشی که برگزار میشه. نتونستم شرکت کنم از دیگه. انشاءالله برای دومین همایش در هامبورگ خودتون رو آماده کنید و انشاءالله اونجا حاضر بشید. شما جزو مشترکین شبکه هستید آقای غلام حیدر؟ بله بله الحمدلله. پس از این به بعد فعالیت کنید که سفیر افتخاری شبکه امام حسین علیه السلام باشید و اعضای فامیل و بستگان و دوستان خودتون رو مشترک شبکه امام حسین علیه السلام بکنید. باشه. من خواهش میکنم آقای میرخلفزاده اسم آقای غلام حیدر رو بنویسند روی پرچم مطهر یا حسین. تشکر یک جان. تشکر لطف شما تجاوان. جناب آقای غلام حیدر اگر تصویر شبکه رو دارید آقای غلام حیدر اسمتون روی پرچم مطهر یا حسین نوشته شد. من فقط حرم مطهر رو میبینم فعلا. قبول باشه انشاءالله آقای غلام حیدر و فعالیت کنید که سفیر شبکه امام حسین علیه السلام باشید. تشکر میکنم از تماستون. خدا نگهدار شما. یا علی مدد. خب کارگردان محترم اطلاع بدید که چه زمانی ارتباطمون با فرانکفورت آلمان برقرار میشه. بله اینطور که کارگردان اعلام میکنن دقایقی دیگر قرار هست که سفیر شبکه جهانی امام حسین علیه السلام در آلمان جناب حجت الاسلام و المسلمین جوادی سخنانی داشته باشند در اولین همایش عظیم بیننده های شبکه امام حسین علیه السلام در اروپا و انشاءالله تا شروع شدن سخنان ایشون ما هم به فرانکفورت خواهیم رفت و شما بیننده های محترم در جریان حال و هوای این همایش بیشتر قرار خواهید گرفت. این رو خدمت شما بیننده های محترم عرض کنم اگر اطلاع نداشتید، اگر تازه بیننده شبکه امام حسین علیه السلام شدید خدمت شما عرض کنم که
مبالغ و هزینه های شبکه امام حسین علیه السلام بسیاری از هزینه ها به صورت ماهانه باید پرداخت بشه و همه هزینه ها به دلار هست و یکی از مهمترین هزینه ها هزینه اجاره فضای شبکه امام حسین علیه السلام به کمپانی مربوطه هست که چندین بار اخطار قطع شبکه داده شده و دیدید در یکی دو ماه آینده چه اتفاقاتی افتاد. این برنامه به خاطر این هست که شما بیننده ای که از طریق شبکه امام حسین علیه السلام حضرت ابا عبدالله سید الشهدا علیه السلام رو زیارت میکنید، شمایی که از برنامه های مختلف شبکه امام حسین علیه السلام استفاده میکنید، شمایی که بارها و بارها گفتید که جوانان ما اعتقاداتشون رو از شبکه امام حسین علیه السلام دارن میگیرن، این برنامه به خاطر اینکه شما سهیم باشید در هزینه های ماهانه شبکه امام حسین علیه السلام. فقط هزینه اجاره فضا 150,000 دلار هست که این همت شما حسینیان رو در سراسر عالم می طلبه که با اشتراک های ماهانه انشاءالله این مبلغ رو پرداخت کنید. مبالغ بیشتری برای سایر هزینه ها هست که انشاءالله اونها هم اعلام خواهد شد، تک تک هزینه هایی که به صورت ماهانه شبکه باید پرداخت کنه. و الحمدلله در این مدتی که برنامه منم مشترکم بوده، همه شما شاهد بودید که بیننده های شبکه امام حسین علیه السلام از سراسر دنیا تلاش کردند، فعالیت کردند، همت کردند و مخصوصا برادران و خواهرانمون در کشور ایران با وجود شرایط سخت اقتصادی که دارن، اما واقعا دیدید کسانی که حتی یارانه خودشون رو به شبکه امام حسین میدن ماهانه، کسانی که کودکان و خردسالانی که پول تو جیبی ماهانه خودشون رو میدن به شبکه امام حسین و تمام اینها اتمام حجت برای اون کسانی که بی تفاوت هستند، میدونن بحران مالی شبکه امام حسین علیه السلام رو، میدونن خطر تهدید قطع داره شبکه امام حسین علیه السلام ولی بی تفاوتن. همه اینها اتمام حجته. مگه چند تا شبکه در این کره خاکی به نام مقدس امام حسین علیه السلام هست؟ همین یه شبکه هست که شما حسینیان وظیفه دارید هزینه های این شبکه رو تأمین کنید. شبکه امام حسین علیه السلام شبکه مستقل و مردمیه و انشاءالله به لطف سید الشهدا علیه السلام و به همت شما حسینیان در سراسر عالم، از ایران، از افغانستان، از تاجیکستان، کشورهای اروپایی، آمریکایی، هر جا که هستید، به همت شما محبین امام حسین علیه السلام انشاءالله ما بتونیم خدمتمون رو به شما محبین امام حسین علیه السلام بیشتر کنیم، با کیفیت بهتر انشاءالله در خدمت شما باشیم. جناب آقای میرخلف‌زاده قرعه کشی دارید، بفرمایید که جریان قرعه کشی چیه. من اگر اجازه بدید اول خدمت عزیزان عرض بکنم، بنده دیشب پریشب شب جمعه عرض کردم که انشاءالله در هفته آینده قرعه کشی پرداخت کمک هزینه تشرف به کربلا رو انجام میدیم، چون باید واقعا این اسامی آپدیت میشد، آماده میشد. عزیزان ما کل روز جمعه و امروز صبح تا ظهر رو واقعا زحمت کشیدن و این اسامی رو آماده کردن. ما در هر ماه یک قرعه کشی داریم از بین شما عزیزان یاور حسینی، شما عزیزانی که تقبل کردید و به صورت ماهانه منظم در وجه این شبکه نظورات خودتون رو پرداخت میکنید. ما هر ماه یک قرعه کشی پرداخت کمک هزینه تشرف به کربلا رو داریم، علاوه بر این هر هفته هم یک قرعه کشی زیارت عاشورا. من برای اینکه بتونیم سریع بریم باز به طرف آلمان، اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لعن اعدائهم، ببینیم اسم چه عزیزی از ظرف خارج شد برای دریافت کمک هزینه تشرف به کربلای معلا. کد اشتراک
59031 سرکار خانم فاطمه قنبری از کشور ایران، کد اشتراک 59031 سرکار خانم قنبری از کشور ایران. ایشون برنده شدن، انشاءالله دریافت کننده کمک هزینه به تشرف به کربلا خواهند بود. این اسم از بین تمام اون عزیزانی که عرض کردم دارن به صورت ماهانه مرتب و منظم نظورات و اشتراک خودشون رو پرداخت میکنن. من این اسم رو بگذارم داخل جیبم، انشاءالله توفیق این رو پیدا میکنیم با بقیه عزیزان بعد از برنامه. خدمت آقا سید و شهدا، برای دعاگویی و نائب و زیاره بودن شما عزیزان، این اسم رو هم به ذریح مقدس آقای امام حسین علیه السلام دخیل میکنیم. ما این حداقل کاریه که میتونیم در خدمت شما انجام بدیم. بعد از دعاگویی این قرعه کشی ها فقط یک بهانه است و الا شما همتون برنده هستید. از چه بابی عرض میکنم؟ الان عرض میکنم. از این باب که شما سهیم شدید، دارید نور آقا سید و شهدا و اهل بیت رو به کل دنیا میرسونید. خیال نکنید این کم فضیلتی هست که خدای تبارک و تعالی آقا سید و شهدا سلام الله علیه در حق شما داشتن، عنایت خاصه بوده. وقتی که فقط با اجازه اهل بیت اجازه میدن ما بریم وارد مجلس روزشون بشیم، فقط با اجازه همون عزیزان هست که ما میتونیم یک ریال یا یک سنت یا یک پنی یا یک درهم، نمیدونم هر واحد پولی بتونیم خرج در راه این دستگاه بکنیم. پس مطمئن باشید همه برنده هستید. انشاءالله ما دعاگو و نائب الزیاره تک تک شما عزیزان در هر جای این کره خاکی که هستید هستیم. در خدمت شما. احسنتون، بزرگوارید. خوش به سعادت این بیننده محترم که اسمشون در قرعه کشی کمک هزینه سفر به شهر مقدس کربلا در اومد. انشاءالله که روز تمامی شما بیننده های محترم باشه و به زودی مشرف بشید شهر مقدس کربلا و از نزدیک زائر امام حسین علیه السلام باشید. شما بیننده ای که تماس میگیرید با روابط عمومی یا پیام میدید و میگید که من تا حالا کربلا نیومدم، شمایی که میگید من تا الان زیارت های امام حسین علیه السلام که انجام دادم فقط و فقط از طریق شبکه امام حسین علیه السلام بوده، دعاگو و نایب و زیارتون هستیم در کربلا در تمامی زیارت هامون و از سید الشهدا علیه السلام میخوایم که انشاءالله شما هم به زودی مشرف بشید و از نزدیک زائر امام حسین علیه السلام باشیم. بله، دوستانمون تماسی رو وصل میکنن به استودیو از ترکیه. سرکار خانم رقیه سادات سلام میکنم به شما. الو، سلام علیکم آج آقا، خسته نباشید، خدا قوت. متشکرم، سلامت باشید. نفس مسیحایی به شما بده که چند سال داره هم صحبت میکنید. ما انجام وظیفه میکنیم خواهرم. بفرمایید، صدای شما در کربلا داره پخش میشه. بفرمایید زیارت امام حسین علیه السلام. علیکم السلام و رحمت الله، ممنون، متشکر، زنده باشین. حاج آقا منم جز مشترکین هستم انشاءالله که همه مرتب مبلغ ما مفرستیم. چون امروز برنامه زنده بود خواستم منم شرکت کنم، یه سلام به آقا بدم که واقعا ما قریب افتادیم یه گوشه دنیا. خوش به سعادتتون که الان صداتون در کربلا داره پخش میشه، از این فرصت استفاده کنید و سید الشهدا علیه السلام رو زیارت کنید. زنده باشین حاج آقا، اگه لطف کنم سلام بدم خیلی ممنون میشم از شما. بفرمایید. السلام علیک یا ابا عبد الله، السلام علیک یا ابن رسول الله، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الاوسین، السلام علیک یا ابن فاطمه الزهرا سیدت نساء العالمین. یادم داشت کربلا ادرکنی پس خیلی دوست دارم که از نزدیک آقا اولا رو ببینم. البته من کربلا 15 سال پیش
سعادت داشتم که بیام. بازم حاج آقا خیلی دلم میخواد، خیلی دلم شکست است. التماس دعا شما خیلی دارم، با نفس گرم مسیحاییتون به ما هم دعا کنید. شما آقای ملخلف زاده انشاءالله که حاجت روا بشید. خیلی ممنون از شما. انشاءالله به زودی مشرف بشید کربلا و از نزدیک زائر امام حسین علیه السلام باشید. انشاءالله. ما هم انجام وظیفه میکنیم، دعاگو و نایب و زیارتون هستیم. سرکار خانم شما فعالیت کنید. از این به بعد سفیر افتخاری شبکه امام حسین علیه السلام در ترکیه باشید. انشاءالله شما مشترک هستید و از برنامه های شبکه لذت میبرید، دیگران رو هم سهیم کنید در این لذتی که شما میبرید. انشاءالله که همین کار کردیم. انشاءالله که بیش از قبل تلاش کنید و فعالیت کنید، افراد بیشتری رو با شبکه امام حسین علیه السلام آشنا کنید و مشترک شبکه بشن. زنده باش حتما. آجا هم به نوبه خودم از شما اسمی مریض داریم، اگه شما به پرچم اضافه کنید خیلی ممنون. خواهش میکنم بفرمایید. ایشون سفیر افتخاری ما هستن و تا این لحظه خیلی از عزیزان رو مشترک کردن، نظرانی هم دادن. یه بار دیگه اسمشون رو بفرمایید خانم حسینی. مهدی نبوی. حاج آقا مهدی نبوی. تصویر شبکه رو دارید سرکار خانم؟ بله بله دارم میبینم شما را حاج آقا. بله میبینم. الان اسم آقا مهدی نبوی رو بنده نوشتم. بله بله حاج آقا زنده باش. انشاءالله که به زودی تماس بگیرید به شبکه و بیننده های شبکه امام حسین رو و ما رو با خبر کنید از سلامتی این مریضتون به مدد حضرت ابوالفضل العباس. مگه لطف کنی اسم همسرمون بنویسین ممنون میشم حاج آقا. بفرمایید اسمشون رو. سید محمود موسوی. بله آقای میرخلف زاده لطف میکنن و اسم رو مینویسن روی پرچم. بله. انشاءالله که حاجت روا بشید. تشکر میکنم از تماستون. انشاءالله با نفس گرم مسیحایی شما حاج آقا برای ما خیلی دعا کن. خیلی انجام وظیفه میکنیم. مهاجریم، 7 سال دوریم از وطن، 7 سال دوریم از این زیارت های بزرگوار، از این آقاهای آبرومند. انشاءالله به زودی شما رو در کربلا ببینیم. تشکر میکنم از تماستون. خدا نگهدار شما. حاج آقا زنده باشین. آقای ملخلف زاده زنده باشین. خدا قوت به شما بده. اجر دنیا و آخرت خدا به شما عطا کنه. خیلی ممنون. خدا حافظ شما. یا علی مدد. بیننده های محترم شبکه امام حسین علیه السلام، ارتباطمون مجددا برقرار شده با اولین همایش عظیم بیننده های شبکه امام حسین علیه السلام در اروپا. عزیزانی که خواهران و برادرانی که از کشورهای مختلف اروپایی و شهرهای مختلف دور و نزدیک خودشون رو به فرانکفورت آلمان رسوندن و الان در اولین همایش عظیم بیننده های شبکه امام حسین علیه السلام در اروپا در فرانکفورت هستند و الان اینطور که به من اطلاع دادن سخنان سفیر شبکه امام حسین علیه السلام در آلمان جناب حجت الاسلام و المسلمین جوادی رو انشاءالله داریم در فرانکفورت. به من اطلاع بدید که ارتباطمون برقرار شده یا نه. بله همینطور که ملاحظه میکنید بیننده های محترم لحظات غروب آفتاب هست در شهر مقدس کربلا و نزدیک میشیم به لحظات ملکوتی اذان مغرب به افق شهر مقدس کربلا. واقعا جای شما خالیه در کربلا و الان نمیدونم کارگردان محترم میتونن تصاویری که من میبینم از زائرین بین الحرمین به شما هم نشون بدن که زائرین بسیاری در این لحظه در شهر مقدس کربلا در خیابانهای اطراف بین الحرمین هستند که مهیا میشن برای نماز مغرب و عشا. جای شما خالیه بیننده های محترم. واقعا نمیدونم با چه کلماتی توصیف کنم این حس و حالی که بین زائرین هست. میبینید الان زائرین رو در بین الحرمین؟ واقعا قابل توصیف نیست. کسانی که تا به حال مشرف شدن متوجه هستن که من چی میگم. قدم زدن در خیابان عاشقی در بین الحرمین، انشاءالله که قسمت روزی شما بیننده های محترم بشه. شمایی که الان هر جا که هستید و تصاویر زنده از شهر مقدس کربلا دارید دریافت میکنید از طریق شبکه امام حسین علیه السلام،
شما اگر در ایران هستید، نمیدونم در ترکیه، در تاجیکستان، در افغانستان، نمیدونم در کجایید و با چه نیتی و با چه حس و حالی الان بیننده شبکه امام حسین علیه السلام هستید، انشاءالله که همگی شما حاجت روا بشید، انشاءالله که حال خوب نصیب دلتون بشه و سید الشهدا علیه السلام عنایت کنن بیش از پیش به زندگی شما و انشاءالله تمامی شما بیننده های محترم به زودی مشرف بشید زیارت امام حسین علیه السلام در شهر مقدس کربلا. بیننده های محترم زیارتتون قبول باشه، خوش به سعادتتون که این لحظات رو در کربلا بودید، زائر امام حسین و زائر حضرت ابوالفضل علیه السلام بودید و
همراه بودید با زائران امام حسین در بین الحرمین. انشاءالله که همگی حاجت روا بشید. ارتباط ما برقرار شده با اولین همایش عظیم بیننده های شبکه امام حسین علیه السلام در اروپا. به فرانکفورت آلمان میریم و ببینیم که چه خبر هست در این همایش. از اونجایی که اعیاد شعبانیه بود و چند روز پیش هم میلاد با سعادت منجی عالم بشریت حجت ابن الحسن از جناب و تعالی فرج و شریف بود، بنده چند دقیقه مولودی در مورد میلاد و انشاءالله که در جوابش ما را یاری کنید. بسم الله الرحمن الرحیم، یا گفتم که خدایا مرادی بفرست، گفتم که خدایا مرادی بفرست، طوفان زده ام راه نجاتی بفرست. فرمود که با زمزمه یا مهدی نظر گل نرگس صلواتی بفرست. این عطر بهشت است که خیزد ز کلامم، این عطر بهشت است که خیزد ز کلامم، این فیض مسیح است که ریزد ز پیامم، در هر نفسی اجر و صلات است و صیامم، با قدمی ذکر سجود است و قیامم، با قدمی ذکر سجود است و قیامم. مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا، مددی مولا. انشاءالله این صداها رو میخوام امروز به کربلا برسونی. مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا، مددی مولا صالح. من میشنوم ذکر خدا بر لب مهدیست، من میشنوم ذکر خدا بر لب مهدی است، افلاک پر از زمزمه یا رب مهدی است، از فرش الی عرش خدا مکتب مهدی است، از فرش الی عرش خدا مکتب مهدی است. لبخند برآرید که امشب شب مهدی است. مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا، مولا یا ابا صالح، مددی مولا یا ابا صالح.
انوار خدا میدمد از خانه نرجس، انوار خدا میدمد از خانه نرجس، زنهای بهشتی شده پروانه نرجس، خورشید درخشد یه سرشانه نرجس، خورشید درخشد به سر شانه نرجس، یا ماه دمید است به کاشانه نرجس، یا ماه دمید است به کاشانه نرجس. مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا، مددی مولا، مددی مولا. پخش زنده است، میخوام صداتو آزاد کنی یا این حنجره رو بیمه خود حجت ابن الحسن کن. مددی مولا، مددی مولا، مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح. موسی به زمین شیفته آتش تورش، عیسی به فلک منتظر روز ظهورش، موسی به زمین شیفته آتش تورش، عیسی به فلک منتظر روز ظهورش. یعقوب دیگه یافته از پرتو نورش، یعقوب نگه یافته از پرتو نورش، یوسف شد دل باخته ی فیض حضورش. مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا، مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا یا ابا صالح. دستی به زمین دست توی سمایش، دستی به زمین دست دگر سوی سمایش، چشمش به پدر باز و توسل به خدایش، آوای خدا در نفس روح فضایش، آوای خدا در نفس روح فضایش، آیات نبی بر لب توحید سرایش، آیات نبی بر لب توحید سرایش. مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا، مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح. خیزید ز جا عطر و گل و عود بیارید، خیزید ز جا عطر و گل و عود بیارید، جان در قدم مهدی موعود بیارید، لبخند به لب قلزم اشکش به دو عین است، لبخند به لب قلزم اشکش به دو عین است، ناخورده لبن در طلب خون حسین است، ناخورده لبن در طلب خون حسین است. مددی مولا، مددی مولا یا ابا صالح، مددی مولا، مددی
مددی مولا مددی مولا صلی بر مهدی دین منجی دنیا صلوات بر چهره آن ماه دلارا صلوات در دامن نرجس بر این گل و بر نرگس و زهرا صلوات دوستان عزیز، یک ارتباط تلفنی داشتیم با جناب جای یوسفی که فعلا ارتباط برقرار نشده. تا برقرار شدن ارتباط به استحضار شما حضار گرامی در این جلسه میرسانم که صندوق‌های صدقات که در بیرون در گذاشته شدن، شما فقط میتونید با گفتن اسامی، نوشتن اسامیتون و آدرس دقیق این صندوق صدقات را همراه خودتان ببرید و انشالله که این فرم ها را همه دوستان پر کرده باشند و همه مشترک باشند در این شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، در این رسانه فراتر از در این حسینیه فراتر از کهکشان، و انشالله قطره باشیم در این دریای بیکران که به لطف عاشقان و یاوران آقا ابی عبدالله الحسین علیه السلام این شبکه راه اندازی شده و واقعا نیازمند کمک های من و شماست تا این شبکه ادامه پیدا کنه، تا بتوانیم در خدمت شما عزیزان باشه و دلهای شما عزیزان را از هر گوشه کنار دنیا وصل کنه به حرم ملکوتی آقا ابی عبدالله الحسین علیه السلام. و در این لحظه از برنامه گوش جان می سپاریم به بیانات زیبا و گوهربار برادر عزیزمان جناب حجت الاسلام و المسلمین حاج آقای حیدری، تا با کلام های زیبا و گوهربارشان مجلس را مزین کنند و تا تشریف آوری ایشان به جایگاه عنایت کنید صلواتی بر محمد و آل محمد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله علی آلائه و نشکره علی نعمائه، ثم الصلاة والسلام علی سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد وعلى آله المعصومين سيما بقية الله في العالمين واللعن على أعدائهم إلى يوم الدين. تقاضا میکنم همه دوستان
دعای شریف فرج رو با هم میخوانیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. برای سلامتی و تعجیل در فرج حضرت صلوات بلند ختم کنید. جلسه بسیار با معنویت و پرشکوه از برگزار کنندگان این مجلس، در رأسشون برادر عزیز ما جناب حجت الاسلام آقای جوادی و بقیه دوستان و حضور گرم شما خواهران و برادران حسینی و با حضور گرم فاضل ارجمند سماحت و حجت الاسلام و المسلمین حاج شیخ عبدالرحمن حائری حفظه الله و همه اهل قلم و فضیلت، من چند نکته رو محضر شما خواهران و برادران مطرح میکنم. تقاضای منم اینه که برادران و خواهران در حین صحبت با همدیگه صحبت نکنن، به احترام امام حسین گوش بدن. انشاءالله برای اینکه همه گوش باشیم برای قرآن و اهل بیت، یک صلوات ختم کنید. ما صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. در طول تاریخ سنت خدا این بوده که یک خط شیطان باشد و یک خط رحمان. سنت خدا بر امتحان است، این دو باید باشد تا انسانها امتحان شود. لذا به این هم دل خوش نکنیم که چون ما تکیگاه ما خداست پس 100% ما پیروز هستیم. کلن نمد هاولا و هاولا لیس للانسان الا ما سعا. پیروز کسی است که تلاش کند، فعال باشد. علی حال این مؤمنین اون موقعی که به اضطرار میرسد دست خدا اونها رو نجات میدهد. مثلا در دوران حضرت موسی چه ظلمی که بر مردم نشد. یذبحون ابناءکم و یستحیون نساءهم. مردان اینها رو میکشتند، زناشون رو به کنیزی میگرفتند. این خیلی ذلت است. یک ملت مرداشونو بکشن، زنهاشون رو اسیر کنند. پروردگار موسایی را فرستاد و اذ نجیناکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب یذبحون ابناءکم و یستحیون نساءکم و فی ذلکم بلاء من ربکم عظیم. موسا آمد اینا رو نجات داد. منتهای حرف اینه که اینها موقعی نجات پیدا کرد که آماده شدن موسی را یاری کنند. در زمان پیامبر خاتم علیه و علی آله آلاف التحیه و الثناء همین قضیه بود. چه کشتارهای بیرحمانه و چه فرهنگ منحط
همدیگر رو میکشتن، گاهی برای یک بند کفش همدیگر رو میکشتن، برای چیزهای واهی زنها رو هم زنده به گور میکردند. پروردگار خاتم انبیا رو آورد و چه عظمتی داد به انسان. و این داستانی که برای پیغمبر ما بعد از شهادتشون پیش آمد، خب سنت الهی است. خداوند به پیغمبر فرمود اون چه در امتهای گذشته رخ داده است در امت تو خواهد آمد. چگونه؟ وصی موسی را رها کردند، وصی تو را رها میکنند. ای خطوط انحرافی پیدا می شود، دوباره بدعتها زنده می شود. خب در امت تو هم همین خواهد شد. بعد از پیغمبر اکرم کار به جایی کشید، همون خط فرعون، مردان را به اسارت بگیرن و زنها را به کنیزی، احیا شد. مردی را آوردن پیش یزید، گفت اقرار کن یا غلام حلق به گوش منی، سرت رو بتراشم ببرم سر بازار بفروشم یا اینکه گردنت رو بزنم. این آدم گفت اگر از نظر پدر حساب بکنی، پدر من بر معاویه پدر تو افضل است، خودم از خودت افضل هستم. تو یک انسان خمار، بی تربیت، نفهم، حیوان باز، من مسیر رسول الله رو میرم. دستور داد گردنش رو همونجا زدن. خدای تبارک و تعالی به توسط جانشین موسی و عیسی، وارث انبیا حسین ابن علی علیهم السلام، این امت رو نجات داد. چگونه نجات داد؟ به این گونه نجات داد که انسان انسانیت رو لمس کند و حس کند. میبینید در زمان امام حسین علیه السلام در همون کربلا یکی از کتاب نویسا می نویسه که در همین مدت کم هرچه فضیلت انسانی بود از جانب حسین و یارانش دیده شد، هرچه رذالت ها و پستی ها بود از یزید و طرفدارانش دیده شد. برادران عزیز، خواهران محترمه، اگر امام حسین نبود چه می شد؟ من یک جمله براتون میگم، شما خودتون قضاوت کنید. یک وقت من میخوام تغییر بدهم فرهنگ یک جامعه رو، یک وقت یک حکومت، آتاتورک آمد زبان مردم ترکیه رو از فارسی تبدیل بکنه به لاتین و کرد. حکومت آتاتورک کجا؟ حکومت یزید کجا؟ او تصمیم گرفت که نامی دیگه از قرآن نباشه، دیگه نامی از دین و اسلام نباشه. لذا وقتی مست بود گفت لعب الهاشم بالملک فلا خبر اونجا اولا وحی نزل. اصلا وحی دروغه، قرآن دروغه. همه رو انکار کرد، شراب میخورد. خب ببینید دین که ناموس خداست باید از بین برود. خانه خدا رو آتیش زد، سه روز تحلیل و خلاصه اعلان کرد که لشکریانش میتونن آزاد باشن، به هر زنی تجاوز کنه. به هزار تا دختر عفیف تجاوز شد. این روحیه فرعونی بود، اما خون مقدس امام حسین علیه السلام کاری کرد که دیگه از یزید و آثار یزید چیزی نمانه.
چیزی نمانه. توابین بلند شدن، از فلان کشور بلند شد، از فلان کشور بلند شد، حکومت یزید ساقط شد. عرض بنده یک کلمه است، چی شد که امام حسین توانست این کار بزرگ رو انجام بدهد؟ برای اینکه یک عده‌ای آمادگی نشان دادند. زینب کبرا سلام الله علیها آمد کنار خیمه های مهاجرین و خلاصه کسانی که جزء بنی هاشم نبود، آمد کنار اونها، دید حبیب ابن مظاهر میگه که نشود فردا بنی هاشم و اولاد فاطمه برن به شهادت برسن و این ننگ تاریخ را ما کجا ببریم که بگه فرزندان پیغمبرشون رو اول به میدان کشتار فرستادن. همه گفتن تا ما زنده ایم نمیگذاریم یک نفر از بنی هاشم و اولاد رسول صدمه ببیند. اون طرف آمد دید ابوالفضل عباس سلام الله علیه فرمود که اولین کسانی که فردا جانش رو فدای امام حسین میکنه باید ما باشیم. زینب کبرا برا هر دو دسته دعا کرد، آماده شدن. و عجیب اینه که این آمادگی آثاری داشت، یعنی این که یا ابا عبدالله به ابی انت و امی، امام حسین خودم نه پدرم ریشه ام نسبم فدای تو باد. نتیجه چی شد؟ وهب آمد پیش مادرش گفت اجازه میدی یا ابا عبدالله برم؟ از مادرم هم اجازه گرفتم. رفت میدان جنگ نمایانی کرد، برگشت پیش مادرش گفت پسرم منو پیش پیغمبر و حضرت زهرا روز قیامت رو سفید کن. چگونه؟ تا سرت بالای نی نرفته و خونت رو فدای خون حسین نکردی راضی نبی. و رفت اونجا. وقتی که سرش رو از تنش جدا کردن، دشمن برای اینکه روحیه این مادر رو بشکنه، چون میدانید مادر پسر خودش رو خیلی دوست داره، مخصوصا اگر داماد باشه، وهب دامادم بوده، سرشو انداخت به سمت مادرش گفت بگیر این سر پسرت رو. مادر سر رو گرفت بوسید، ممنونت پسرم که منو پیش فاطمه زهرا سرخ رو کردی. سر رو دوباره انداخت گفت سری که در راه خدا بدهیم پس نمیگیریم، سری که در راه خدا بدهیم پس نمیگیریم. این گونه آماده شدن زمینه شد که امام زمانش رو درک کند و در کنار امام زمان به مقام اعلا برسد، به جایی برسد که هر شب جمعه 124,000 پیغمبر که یکیش کلیم الله هست، یکیش روح الله هست، اینا بیان در مقابل قبرشون وایستن و بگن سلام ما بر شما باد که پدر و مادر ما فدای شما. برادران، خواهران، یاری امام زمان هزینه میخواد، هزینه میخواد. این هزینه گاهی مال است و گاهی جان است. مال از دست می رود، پس تا از دست نرفته است استفاده کنیم. جان هم از دست می رود، تا فرسوده نشده ایم مصرف کنیم. در این راه که سعادت دنیا و آخرت نصیب همه ما خواهد شد، عرض بنده اینجاست. ببینید امروز شما خواهران و برادران روز قیامت محشور میشید در مقابل
مادر وهب، نکنه اونجا ما کم بیاریم. من یک قضیه رو شنیدم، میگن یک نفری در یک منطقه‌ای برای امام حسین مجلس میگرفت، تاجر بود، ورشکست شد، گوشه‌ای نشست، حال حزن. خانم گفت چیه؟ گفت امسال یعنی لیاقت نداریم ما مجلسدار امام حسین بشیم، پولی ندارم، ورشکست شدم. گفت من یه چیزی پسنداز کردم. چی پسنداز کردی؟ گفت میارم حالا. چند دقیقه گذشت، پسرش رو معطر، لباس تمیز آورد پیش پدرش، گفت این پسر رو سرش رو بتراش، ببر بازار غلام فروش ها به عنوان غلام بفروش تا پولش رو خرج مصرف امام حسین بکنیم. دست بچه رو گرفت آورد بازار غلام فروش ها. با بقیه غلام ها فرق میکرد، بچه تاجر، زیبا، باهوش، با استعداد. حالا بینی و بین الله، نکنه ما جز اونایی باشیم که اگر به دست بچه‌مون یه خاری برود بگیم ما بریدیم. آمد دستشو گرفت، یه کسی آمد گفت من اینو میخوام بخرم. گفت قیمتش بالاست. گفت هر چی هست از خرجین مرکب من بردار، همون مقداری که میخوایی. پول هنگفتی بود. رب آمد یه چرخی زد و رسید دم در خانه. گفت پسرم برگرد به خانه، به پدر و مادرت سلام من رو برسان و بگو نذر شما را مولایم امام حسین قبول کرده است. گفتم آقا اگر من برم پدر و مادرم میگه تو فرار کردی، برو بهشون بگو نه خیر، من رو علمدار امام حسین آورد. گفتم آقا میشه دست شما را ببوسم؟ میگه آهی کشید و فرمود این دو دست فدای امام حسین در کربلا شده است. ببینید، نمیگم اونایی که کربلا بودن بچه هاشونو، اونایی که نداشتند بچه هاشونو میبردن به عنوان غلام میفروختن تا نام حسین زنده باشه. مگر نشنیدید حکومت‌های ظلمه برای زیارت امام حسین علیه السلام، مگر نشنیدید اینا دست می بریدن؟ آمد گفت شما دست راست تو دراز کن. گفت ندارم. چرا؟ گفت دفعه قبل این دستو دادم در راه امام حسین. برادران، خواهران، وقت منم کمه، خلاصه عرض اینه، امروز انسانیت در خطر است، امروز دین در خطر است. من در عرض یک دقیقه میخوام توجه شما رو جلب کنم به این نکته. تمام ادیان آسمانی از مسیحیت و یهودیت و اسلام همشون اصرار دارن بر انسانیت. انسانیت چیست؟ انسانیت تواضع است، انسانیت ادب است، انسانیت ایثار است، انسانیت گذشت است، انسانیت فروتنی است. بیایید برای احیای انسانیت و شرف انسانیت کمک کنید. راهش فقط امام حسین علیه السلام. من با قاطعیت محضرتون عرض میکنم انسانیت بدون امام معصوم محقق نخواهد شد. دلیلش هم اینه، یک عرب عراقی برای خودش تشخص داره، مخصوصا بعضی از این جوانای عرب خیلی هم غیرتی و اینا هست، اما تا زمان اربعین امام حسین میشه، تا شما میرین به پاهایتون میفته. آقا اجازه بده یه پاهاتون رو ببوسیم، بشوریم.
التماستون میکنه، تواضع میخوای ببینی برو اربعین، انصاف میخوای ببینی برو اربعین، ایثار میخوای بری ببینی بخل و کینه و عداوت و زیاده خواهی و شهوت خواهی همه میریزه به برکت نام نامی امام حسین. کیست که اون جوان غرورمند عراقی رو پیش پای تو میندازه میگه آقا بیار این گل پاتو بشورم بعد آبشم ببرم برای شفای بچه هام؟ او پیر زنی که 3 بیوه داره در خانه خودش و نان شبانه روزشو نداره التماس میکنه میگه حالا به زوار یک شب بیا خانه من، بعد میره از مغازه قرض میکنه، به این میگن ایثار، یعنی خودش محتاج است و قرض میکند و به تو میدهد. انسانیت اونجا دیده میشه. برادران عزیز، امام زمانم که تشریف میارند، کاری که امام زمان میکند همون اهداف جدش رو. اسلام دین کامل است، امام زمان می آید این دین را پیاده می کند و تکمیل می کند. اگر از وقت منم گذشته اجازه بدید فقط یک حدیث اینجا می خوانم. امام زمان وقتی میاد میگه 10 چیز رو باید شما با ما عهد کنید. الا الله یسرقو، دیگه دزدی نباشه. کشوری که اگر معادنش را حساب کنند، یکی از معادنش کشور افغانستان، یکی از معادنش به اندازه 3 ژاپن میتونه سرمایه دار بشه، با چه فقر، چون دزدی در اون کشور است. امام زمان تشریف بیارن فرهنگ مردم رشد میکند، دیگه کسی حاضر به دزدی نیست. امروز ناموس مردم و زنها توسط داعش به یک شکل اسیر گرفته می شود، مدرنیته اروپا به یک شکل دیگر زن رو حقیر می کند. او زنی که ارزش او برابر چندین میلیارد انسان، نه هرچه آدم خلق شد از خود آدم و حوا تا آخرین نفری که باید در این دنیا بیاد، ارزش یک زن به مقدار همه این چند میلیارده. این زن رو برای یک کالا وسیله تجارت و تبلیغ قرار میدن. زن حرمت پیدا میکند، کسی دیگه بی احترامی نمیشود و انسانها متواضع میشوند به جوری که دیگه کسی لباس فاخره نمیپوشد. تن آدمی شریف است و جان آدمیت، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. اگر آدمی با چشم است و دهان و گوش و بینی، چه میان نقش دیوار و اون زمان انسانیت ملاک افتخار است. برادران خواهران، تقاضای من اینه، تا زنده هستیم بعد پشیمان میشیم، به این شبکه کمک کنید. از اینجا صدای امام حسین بلند میشه. اگر شما این شبکه رو کمک نکنید، شبکه های دیگه جاش میاد که تضعیف انسانیت میشه. وظیفه شرعی، اخلاقی، انسانی، ایمانی شماست که شما باید این رو کمک کنید. یک کلمه میگم، آی فاطمی هم اینجا نشسته، ایشون تفسیر کار کرده، من از ایشون خواهش میکنم ببینم. من این مطلب رو در هیچ کتاب تفسیری ندیدم و از لطف امام حسین میخوام بگم، شما هر کس امروز به امام حسین یک کمکی بکنه، منتها نه از اون کمک ها، لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. حضرت زهرا که کمک میکرد، چی رو کمک کرد؟ همون لباس نو عروسیشو چی کرد؟ حالا عرض من اینه، بهترین رو. بسم الله الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیه. بقیهشو شما بگین. هدل للمتقین. به مقداری که تقوای شما زیاد است، قرآن رو بیشتر میفهمید.
تقوای شما 10%، 20%، 30%، 60%، 100%. خب این تقوا از کجا پیدا میشه؟ ان الصفا والمروه من شعائر الله، یک جا میگه، یک جا میگه و من يعظم شعائر الله، هر صحنه ای که برای خداست ای رو تعظیم کنید، فانها من تقوى القلوب، یعنی کار برای امام حسین یک رابطه منطقی دارد با اینکه تو قرآن رو بهتر بفهمی. و السلام علیکم و رحمت الله. از اونجایی که وقت مقارن شده با اذان در شهر مقدس کربلا، اذان را پخش مستقیم از شهر مقدس کربلا میشنویم و بعد از اذان انشاءالله برنامه را ادامه میدهیم. بر محمد و آل محمد صلوات. خب مثل اینکه ارتباط تلفنی ما برقرار شد با حضرت حجت الاسلام والمسلمین جناب آقای یوسفی، تماس صوتی است، انشاءالله میشنویم و عنایت کنید. صلواتی بر محمد و آل محمد. سيد المرسلين محمد ابن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله السماوات والأرضين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. سلام و درود بی پایان به همه عزیزانم، حضار محترم، تبریک اعیاد نورانی ماه مبارک شعبان، ولادت سید الشهدا و ولادت امر بن هاشم ابوالفضل العباس و ولادت حضرت زین العابدین و سید الساجدین، ولادت علی بن الاکبر و ولادت مولانا و سیدنا و امامنا حجت ابن الحسن المهدی صلوات الله و سلامه علیه، عجل الله تعالی فرجه الشریف به همه حضار گرامی و همه عزیزانی که از بلاد مختلف در این مجموعه جمع شدند با یک هدف مشترک و واحد. کلامم رو با یک حدیث از حضرت ابوالحسن موسی بن جعفر صلوات الله و سلامه علیه آغاز می کنم. کسی به حضرت موسی بن جعفر عرضه داشت لا تنسانی فی الدعا، مرا از دعا فراموش نکنی. حضرت فرمودند تو فکر میکنی من لحظه ای تو را فراموش میکنم و دعایت نمی کنم؟ من با خود فکر کردم خب من از دوستانشون هستم و امام علیه السلام برای همه شیعیان و دوستانشون دعا میکنن. با این تفکر به حضرت جواب دادم بله صحیح می فرمایید، شما
منو از دعا فراموش نمی‌کنید. حضرت فرمودن شما از کجا متوجه شدی که من فراموشت نمی‌کنم؟ گفتم آها جان، خب من از دوستان شما هستم، طبیعی است که شما برای دوستانتون دعا می‌کنید و طبیعی است که مشمول دعاهای شما باشم. فرمودن راه دیگه ای، نشانی دیگه ای برای این نداری، نمی‌شناسی؟ گفتم نه. فرمود از جای دیگه متوجه نمیشی، من تو دعا میکنم، همیشه به یادت هستم. گفتم نه. حضرت موسی بن جعفر فرمودن هر وقت خواستی بدونی من دعات میکنم و فراموشت میکنم، به قلبت نگاه کن، ببین جایگاه من از تو چیست، من چه جایگاهی نزد تو دارم. هرگاه دیدی دائما به یاد منی، به فکر منی، من در حیطه فکر تو هستم، دائما به من اظهار علاقه داری، ما را دوست می‌داری، بدان من هم نسبت به تو این گونه‌ام، دائما دعاگوی تو هستم، دائما به یاد تو هستم، هیچگاه تو را فراموش نمی‌کنم. نظام القلب و یهدی الی القلب، دل به دل راه داره. چه دل کوچک ما و نقطه مقابل دل بزرگ مولای ما، آقای ما، مهجه قلب ما و امام ما و عزیز دل ما، صاحب الزمان که قلب عالم امکان است. چه دو تا دل معمولی باشی؟ القلب و یهدی الی القلب، دل به دل راه داره. هر وقت دیدی ما تو دلت هستیم، ما در فکر تو هستیم، ما در دعای تو هستیم، تو برای ما دعا میکنی، تو به یاد ما هستی، یقین بدان و این را نشانه ای از این بدان که من برای تو دعا میکنم و به یاد تو هستم و برای تو فکر میکنم و هم غمم تو هستی. همونقدر که تو محبوب، همونقدر که ما محبوب قلب تو هستیم، تو هم محبوب قلب ما هستی. نظام فکر این نظامه. بین ما و امام زمان اگر بخوایم یه رابطه ملموسی که درکش کنیم، رشدش بدیم و به سوی او حرکت کنیم، توسعه بدیم این معنا را، میزان فداکاری ما، میزان به ابی انت و امی و نفسی و اهلی و مالی ما، من حتی تا این حد رو بر مبنای این حدیث از مجموعه کلمات نورانی اهل البیت بهش رسیدم، و او این که حتی در بحث تفدیه که اگر ما جان و مال و زندگی و خانواده و اسره و به ابی انت و امی و نفسی و اهلی و مالی و اسرتی داریم، همه چی رو فدای امام زمان می کنیم، متقابلن امام زمان همه چیش رو فدای دوستانی می کند که دائما به یاد ما هست، به یادشون هست، دائما به فکرشون هست، دائما در اندیشه امام زمانن، در سوز و گداز امام زمانن. یحزن لفقده اهل السماء والارض و تبکی علیه عیون المؤمنین، در فراق او تمام اهل آسمان ها و زمین ها و همه موجودات محزونن
و عشق مؤمن بر او جاریست در غیبت او، و علامت ایمان مؤمن اینه که بتونه در فراق امام زمان عشق بریزه، گریان باشه و یک رابطه دلی دائمی منظم با مولای خود صاحب الزمان صلوات الله و سلامه علیه داشته باشه. در حدیث موسی بن جعفر، باز حدیث دیگه ای از حضرت موسی بن جعفر، می فرماید ان الله غضب علی الشیعه، خدا بر شیعه بعد از شهادت امام صادق به خاطر انحرافات فکری و اختلافات اعتقادی غضب کرد، بلا بر اونها مسجل شد، نزول بلا بر اونها قطعی شد. فخیرنی اوهم، خدا مرا مخیر کرد که بلا بر من نازل شود یا بر اونها بر شیعیان. اخترتهم علی نفسی، من بلا را به جان خریدم و اونها را بر نفس خودم مقدم داشتم. رمز زندانهای طولانی موسی بن جعفر یکی از ائمه دچار چنین بلایی و گرفتاری نشده بودن همین است. حجمی از وقتی از مدینه حضرت رو دستگیر کردن، گاهی زندان مدینه، گاهی زندان بصره، گاهی زندان بغداد، 7 سال در بغداد زندگی، مجموعه این زندان ها رو بعضی تا 14 سال و بدترین شکنجه ها به تعبیر امام هست و صلوات خاصه ای که سید ابن طاووس از امام هست روایت میکنه، المعذب فی قعر السجون و ظلم تعمیر الارض ساق المرزوز به حلق القیود، و این وضعیت امام خودشو فدای شیعه میکنه. رابطه دلی بین یک شیعه اگر به حد فداکاری رسید، اگر مالش رو داد برای امام زمانش، اگر جانش رو داد، اگر فرزندش رو فدا کرد، اگر زندگیش رو، اگر وقتش رو، اگر جوانیش رو، اگر اعتبارش، اگر آبروش رو فدای امام زمان کرد، حضرت رضا می فرماید ما مدیون شیعان این چنین می شدیم. وجب حق اون شیعه بر ما واجب می شود، ما موظف می شیم جان ما، مال ما، فرزند ما، زندگی من رو فدای چنین شیعه ای بود. اساس همه ترقی ها و تکامل های معنوی، همه سیر و سلوک ها، همه رشد های معنوی، همه نمازها، همه روزها، همه مراقبت ها، همه عزاداری ها، همه زیارت ها، همه کارهای خیر، همه یتیم نوازی، همه مدرسه سازی، همه مسجد سازی هامون اساسش یه که ما به این حد برسیم، این ارتباط دلی، به این رابطه عظیم ملکوتی و اعلی علیینی. و ما ادراک ما علیین، مرکز اتحاد ما میشه. هیچ دیوی به اندازه اتصال دلی اون حال سوز گداز ارتباطی که به دبستونشو در شبان روزی حس کنیم، مقام دل به دل، دل به دل راه داره رو درک کنیم. شیعتنا خل قومن فاضل تینتنا اردنون به ماه ولایتنا یحزنون لحزننا و یفتحون لسرهنا را در لحظه و به شکل آنلاین درک بکنیم. اگر هر روز هفته باشه، اگر
گاهی در نشاطی، چرا گاهی در سود و گدازی، چرا دلت گرفته نمیتونی شایی بکنی؟ اگر بفهمی این دل با اون قلب عالم امکان مولانا صاحب زمان متصل شده، خاطر کارایی که کردی، فداکاریایی که کردی، مگه مال ما چه قیمتی داره، چه ارزشی داره که فدای اون عزیز با اون مظلوم با اون تنها با اون قریب با اون آقا با اون مولا با اون نور الهی در این آخر که بالاخره اشرقت الارض به نور رب یک روز نورش که نور خداوند از زمین را و همه آسمانها را منفر خواهد کرد. ما مالمون چقدر ارزش داره؟ فکر میکنید اگه برای امام حسین درهمی دیناری خرج کردیم، اگه برای اون عزیزی که جان و مال و زندگی و فرزند و تغییر و کبیر و حتی ناموسش را برای نجات، برای ترقی و تکامل آیین جدش خاتم الانبیا که خودش فرمود من قیامم برای احیاء دین جدم، فکر میکنی دین برای چی باید زنده بشه؟ عنایت کنید صلوات بر محمد و آل محمد. تمام کنید بفرمایید. تشکر میکنم. انشاءالله موفق باشید در این امور و بتوانید اون مقامی رو که شایسته رابطه دل با دل اون مقام را کسب بکنید. فدای امام زمان همه اموالمون، فدای امام زمان همه جانمون. دعوتتون میکنم مصداق اتم و اکبری که امروز به دست مراجع شیعه، علماء شیعه، جوانان شیعه در این شبکه نورانی، شبکه امام حسین که خودتون حس کردین رابطه دلیتون رو برقرار میکنه و ارتباطتون زندش بداری دائمی و بدانید احیاء این نور سید و شهدا در عالم این رابطه دلی و قلبی شما را قطعا مدام و مستدام خواهد داشت. بتونیم همه ما خدمت کوچکی در احیاء کلمات اهل بیت و انوار تقدیر تشکر کنم از حضرت حجت الاسلام و المسلمین جناب آقای یوسفی. استفاده کردیم ازشان، خدا ان شاء الله به ایشان و خانواده محترمشان سلامتی عنایت کند. از اینجا که وقت کم هست ما برنامه را ادامه میدهیم. در این لحظه از برنامه دعوت میکنیم از مداح اهل بیت جناب آقای کربلایی جمشید جوانبخت که با نوای گرمشان مجلس ما را متبرک کنند ان شاء الله، تا تشفاریشان صلواتی بر محمد و آل محمد. دومین گرد همایی عظیم یاوران حسینی در اروپا هامبورگ. آورد جانب ملک و جن و آدمی پیغام خوشدلی که نماید همدمی با یک دگر و شکر خداوند زنعم ملک و ملل و واسطه نعمت ستار از شفت و خرد شاو و قدا کوچک و بزرگ رومی و هندی و عجم و پارسی و ترک شیر و غزال و دام و دد و گوسفند و گر در سرخ کل ز عقد اخوت زنند دم
بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم حج لولی الفرج خجسته میلاد با سعادت آخرین ذخیره قطب عالم امکان منجی عالم بشریت مهدی موعود را محضر عمه اساتید در مجلس خواهران بزرگان واعظین دینی تبریک و تعنیت عرض می‌دارم با حرمت صلوات محمدی. تشریف آوری شما عزیزان را در این مجلس با شکوه یاوران حسینی در اروپا خیلی مقدم گفته و تشکر میکنم از دستندگان شبکه جهانی امام حسین در داخل شهر آلمان. برای صحت و سلامتی خودتان، فامیل آیتان، مؤمنین و مسلمین، ملتمسین دعا، اجماعا صلوات بلندی خواهر کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. یا رب، یا رب بزرگی، تو ای قادر
بترسد مثل تو تنها از خدا باید بترسد. علی جان نجف دور است، از زبان همه تان میگم نجف دور است، نتوانیم که در نزدت شرف یابیم. من از اینجا یا ما از اینجا مبارک گویمت مولود مهدی را. بارها روی تو را دیدم ولی نشناختم. لال از باغی رو خد چیدم ولی نشناختم. امچو گل کز دیدن خورشید میخندد بسوب، بر گل روی تو خندیدم ولی نشناختم. که برا کردم بهانه تا بگردم دور تو، آمدم دوری تو گردیدم ولی نشناختم. در کنار مسجد کوفه تو را کردم سلام، پاسخ از لبهات بشنیدم آقا امام زمان ولی نشناختم. در کنار مرکد شش گوشه یک جدت حسین خم شدم، دست تو بوسیدم ولی نشناختم. مجده دل که مسیحا نفس می آید که ز انفاس خوشش بوی کسی می آید. از غم و درد مکن ناله و فریاد که من زدم فالی و فریاد رسی می آید. کس ندانست که من زلگه معشوق کجا، این قدر راست که بانگی جرسی می آید صلوات. ایچ دانی از چه رو امشب جهان گلشن شده، یا سلای افوا در رجا تنین افغان شده، چون شب میلاد آخر حجت ظلمن شده، جای جای ملک استی وادی ایمن شده،
شاد باشید ای محبان، نیمه شعبان رسید بهر مخلوقات امشب، رحمت رحمان رسید شد تولدان که بود، نوبه پیغمبر است مظهر جود خدایی، بی مثال اکبر است آمدان کوشی ایان را، زمر داور رهبر است پور شبدیر است، اما با خسان شبر است، اهل عالم فاش می گویم بدون وام من، مهدی آمد تا بگیرد انتقام فاطمه، مهدی آمد تا قلوب مرده را احیا کند، مهدی آمد تا مزاری بینشان پیدا کند، مهدی آمد آن که بر روی نبی آیین است، مهدی آمد آن که زهرا را سرور سینه است، مهدی آمد آن که باشد بر محمد نور عین، مهدی آمد یادگار فاتح بدر و حنین، مهدی آمد آن که باشد طالب خون حسین، در فنا بگذشت عمرت گر ندانی کیست، و من چی گویم خود بگوید تا بدانی کیست، و مهدی من حجت کبرای اقدر عالمم، پور آدم لیک والا رتبه تر از آدمم، در کلاس بذل و بخشش استاد آتمم، زاده ختم رسولان اولیا را خاتمم، من ولی والیم، من بر تمام انس و جان بین یاران شهرم، بر مهدی صاحب زمان موده من خالق و مدهم به قرآن آمدن، مده من ذکر لب ختم رسولان آمدن، در شگفت از حسن رویم مای تابان آمدن، بهر خدمت در برم اوری و غلمان آمدن، ره روان عشق را پیر طریقت بودم، دوست را میر شریعت بودم، برتنی استیدم از جان همچنانی زیلبم، روح می بخشد دارا ذکر یا رب یا ربم، مهدیم بر خلق مولایم خدا را بنده ام، گر بمیرد عالمی من تا ابد پایندم، مهدیم من آن که بی شمشیر فتح دل کند، هر دلی ناقابلی را
عشق من قابل کند. مهدیم شیرازم از اکتاب جود را من اکایت می کنم این عالمی موجود را. مهدیم من آن که از امر خداوندی جلیل برده تا عرش علاو خنداقم را جبرئیل. نزد ختم الانبیا و آدم و نوح و خلیل روی دست اولیا شد جای من با این دلیل. می نشاید مدح من را در بر اغیار خوان چون سنایم را به قرآن حضرت دادار خوانده. مهدیم زهرا مرا بین درو دیوان خوان. مهدیم من غم گساری مادری دل خستنم. مهدیم مرهم گذاری پهلوی بشکستم. عاقبت روزی رسد کس کعبه بنمایم زور با ظهور خود جانی رانمایم پر ز نور. می روم سوی مدینه با هزاران شوق و شور. می کشم از قبر بیرون دشمن پست شرور بر درخت بستورم. تازیانم می زنم نال بحر مادرم در آن میانه می زنم. زیر ضرب تازیانه آن ستمگار دنیه لب گشاید پرسد از بحر چی با من دشمنی. چیست جرم من چرا در فکر آزار منی. از چی رو انسان مرا با تازیانه می زنی. گویم اجزی را تو روزی روی تهارا زدی پیش چشم مجتبا در کوچه زهرا را زدی. او که روز خوز بندی مرگ پیغمبر ندار. بیننده های محترم شبکه جهانی امام حسین علیه السلام، از شما متشکریم که ساعتها پای شبکه امام حسین هستید و اولین همایش و گرد همایی عظیم یاوران حسینی و بیننده های شبکه امام حسین علیه السلام رو به صورت زنده و مستقیم از فرانکفورت آلمان شاهد بودیم. انشاءالله دومین گرد همایی عظیم بیننده های شبکه امام حسین رو در هامبورگ آلمان فراموش نکنید. 2/5/2019 اطلاع رسانی کنید. پخش زنده از شبکه امام حسین هست. انشاءالله که این گرد همایی ها در کشورهای مختلف از این پس خواهد بود و گرد همایی دیگه انشاءالله در شهر و کشور شما. تشکر میکنم. دعاگو و نایب زیارتون هستم. یا علی مدد. یا علی مدد. خدا نگهدار شما. سخنران حجت الاسلام و المسلمین شیخ حسن یوسفی. مادحین اهل بیت علیهم السلام کربلای جمشید جوانبخت، کربلای جواد کریمی و با حضور سید رضا محیطزاده عضو هیئت مدیره مجموعه رسانه امام حسین علیه السلام. مکان سالن بزرگ پارتی هاوس هامبورگ آلمان. زمان 2/5/2019. ساعت 18:00 to 22:30. جهت کسب اطلاعات بیشتر و هماهنگی با شماره های ذیل تماس حاصل نمایید.